نحوه محاسبه دستمزد آرماتور بند رو توی این ویدیو میخوام کامل بهتون توضیح بدم. ببینید، زمانی که شما سقفتون رو تکمیل کردید، بتون که ریختید، باید حتما هزینه دستمزد آرماتور بند رو محاسبه بکنید. حالا چطوری محاسبه میشه، چه عرف هایی داره، کامل توی این ویدیو بهتون میگم. ببین، مساحت سقف تیرچه بلوکتون، قسمت هایی که تیرچه میخوره و تیر اصلی و تیرچه میخوره، این قسمت ها فرضاً با آرماتور بند تعیین کنید. مثلا برای سقف تیرچه بلوک ما 500,000 تومان دستمزد و هزینه در واقع بستیم. برای سقف‌های وافلی یه طرف یه مقداری بیشتر 700,000 تومان در حال حاضر با توجه به استادگارش، و سقف‌های وافل دو طرف هم هولوشن 1,000,000 تومان، 1,100,000 تومان هستش. پس نوع سقف فرق میکنه، ولی برای سقف تیرچه بلوک و با توجه به منطقه هم فرق میکنه. برای ما 500,000 تومان دستمزد بستیم. الان آرماتور بند پروژه دیگه‌ای گرفته که اونو تقریبا 550 600 براش قرارداد بسته، ولی بعد در حال حاضر برای یکی دو ماه پیش بود ما قرارداد بستیم. قیمت هر متر مربع صرف تیرچه بلوک 500,000 تومان. این 500,000 تومان برای این قسمت ها هستش. برای راه پله، یعنی مساحت راه پله که ما داریم 2.5 متر در 7 متر، این قسمت دوبل حساب میشه، یعنی هر متر مربع 1,000,000 تومان حساب میشه، دو برابر حساب میشه. برای قسمت هایی هم که دال بتونی داریم مثل اینجا، این هم باز هزینهش دو برابر حساب میشه، یعنی دوبله، یعنی متر در واقع 1,000,000 تومان. حالا چطوری بیایم این هزینه رو حساب کتاب بکنیم؟ کل مساحت سقفی که دارید به جز دال بتونی که در واقع زده شده کنسول خورده توی خیابون، برای ما توی این پروژه طول و عرضش 10 متر در 15 متر، 10 متر ارزش 15 متر هم به جز این کنسول مساحت داریم، میشه 150 متر مربع. مساحت راپله رو ازش کم بکنیم که 2.5 متر. ببین، داخل به داخل و اینو باید در نظر بگیرید، یعنی از روی این تیره تا روی اون تیره در واقع این ببینید چقدر ابعادش هست، تا پشت اون تیره تا اولین تیر 2.5 متر برای ماه که هستش، 2.5 متر در طول 7 متر. چون اینجا هم معمولا دال داریم. اگه حتی دال هم نزنید، تیرچه دوب بزنید فرضاً، به جز خارج از بحث طراحی که داره که نباید تیرچه دوب باشه، حتما باید تیر بتونی باشه، اونم دوبل از شما میگیرن. پس یه مساحت داریم 2.5 متر در 7 متر که اینو ازش کم میکنیم. 150 متر مربع ما داریم مساحت سقفمون هستش، به جز کنسولی که اینجا بهتون نشون دادم. منهای ببین 2.5 متر در 7 متر، مساحت راپله ما تقریبا 17.5 متر میشه. خب که اینو باید در نظر بگیریم. مساحت راپله که اینجا می نویسیم 17.5 متر مربع هستش. حالا 150 متر داشتیم، راپله رو ازش کم بکنیم، اینا 17.5 کنیم، در میاد 132.5 متر. مساحت خود سقف ما، قسمتی که تیرچه میخوره، 132.5 متر هستش که اینو ضرب در 500,000 تومان باید بکنیم دیگه. دستمزد خود سقف ضرب در 500,000 تومان که بکنید، 66,250,000 تومان دستمزد خود سقف هستش. حالا مساحت دال بتونی، قسمتی که ما دال داریم 1.10 ما بالکن زدیم، 1 متر و 10 سانتی متر در واقع در طول 10 متر که میشه 1.10 در 10 متر میشه 11 متر مربع ما دال بتونی داریم. اینجا 11 متر مربع دال بتونی ما داریم، ضرب در این متر مربع بزنیم، ضرب در 1,000,000 تومان دستمزدش که میشه در میاد 11 ضرب در 1,000,000 تومان، 11,000,000 تومان اینجا دستمزد دال بتونی ما شد. خب حالا راه پله هم 17.5 بود، اینم باز در 1,000,000 تومان میکنیم، چون دو برابر 500,000 تومان بود دیگه، دوبل حساب میشه. اینم میشه 17,500,000 تومان. خب حالا همین اینا رو شما جمع میزنید، مساحت در واقع دستمزد خود سقف میشه 66,250 به علاوه 11,000,000 تومان به علاوه 17,500,000 تومان، 17,500,000 تومان در میاد 94,750,000 تومان. بس کل دستمزد این سقف ما 94,750,000 تومان شد. پس قسمت هایی که دوبل میاد میشه راه پله دوبل هستش، و بالکن هایی که به صورت دال بتونی اجرا میشه. اگر بالکن شما
به صورت تیرچه دوبل بود اون هم دوبل دیگه حساب نمیشه، یا اگه تیر بتونی بود و 2 تا تیرچه خورد اون هم دوبل حساب نمیشه و مثل همین سقف تیرچه بلوک متری مثلا 500 یا 600 هزار تومان در واقع محاسبه میشه. خیلی ممنون میشم که اگر این ویدیو رو دوست داشتی لایکش بکنی، ذخیرش بکن که بعدها دوباره به کارت میاد 100%، و توی کامنت های دمت گرم بنویس که منم انرژی بگیرم و ویدیوهایی مثل این در مورد دستمزد حساب کردن بقیه در واقع اکیپای ساختمونی هم براتون منتشر کنیم. باز کلیپ خیلی مخلصیم.